این روزا که همه حواسا پرت به شرق دنیاست و خاورمیانه‌ای که داغونتر از همیشه است و جنگ اوکراین و روسیه‌ای که روسیه افتاده جلو، یه اتفاقی توی دنیا افتاده که نگاه‌ها چرخیده به یه سمت دیگه. بله، ونزوئلا، آمریکای لاتین و اون لقمه چرب و نرمی که ترامپ داره تلاش میکنه قورتش بده. سوال خیلی مهمی پیش اومده: آیا یک جنگ جدیدی قرار اتفاق بیفته یا نه؟ فصل اول، جهان بعد از جنگ جهانی دوم. بدون تعارف، سیاست بین المللی بعد از جنگ جهانی دوم عرصه زورآزمایی قدرت‌های بزرگ شده. این گنده ها تلاش میکنن کشورهای کوچیک رو لگدمال کنن برای اینکه خودشون باقی بمونن. آمریکا هم که گنده جهان غربه و باید تلاش بکنه که استعمارش و نفوذش رو توی آمریکای لاتین حفظ بکنه. این منطقه هم دست کمی از خاورمیانه نداره و کلی اهمیت ژئوپلیتیک داره. بریم سراغ نقشه و ماجراهای گذشته ببینیم که ارتباطشون با الان چیه. همین که یه نگاهی به نقشه و وضعیت دریای کارائیب و خلیج مکزیک بندازین، اولین چیزایی که به چشم میاد چیه؟ کانال پاناما و موقعیت استراتژیک کوبا و ونزوئلاست. خب درسته که خیلی وقت از جنگ سرد توی آمریکای لاتین گذشته و گاهی به این کشورها میگن حیات خلوت آمریکا، اما هنوز تفکرات سوسیالیستی اونجا زنده است و این برای آمریکا که درست بیخ گوششونه بزرگترین خطره. اونم دست کسایی که کنترل کریدورهای مهم اقتصادی غرب دنیا رو دارن و صاحب یکی از بزرگترین منابع نفتی و ذخایر معدنی جهانن. وقتی توی دهه 60 میلادی ذخایر بزرگ نفتی توی ونزوئلا کشف شد، به نظرتون چه اتفاقی افتاد؟ قول میدم نمیتونید پیش بینی کنید که شرکت‌های آمریکایی طبق معمول هر جا که نفت پیدا میشه سرازیر شدن توی ونزوئلا، اما طولی نکشید که این سود از دستشون رفت. چرا؟ به خاطر اینکه 1976 ونزوئلا اومد صنعت نفتش رو ملی کرد و این سود هنگفت از دست آمریکایی‌ها و شرکت‌های آمریکایی خارج شد. همین الانش هم تا 300,000 بشکه نفت صادرات دارن توی مقاطعی 600,000 و توی مقاطعی تا 1 میلیون و بیش از 1 میلیون هم گزارش شده که تونستن صادرات داشته باشن. جدای از نفت، بقیه ذخایر معدنی و با ارزش ونزوئلا هم خیلی خیلی رقم درشتی دارن. تا 2 تریلیارد دلار این ذخایر ارزش گذاری شده و تخمین زده شده که میتونه این کشور رو فوق العاده ثروتمند بکنه. حتی قبل از اینکه قیمت نفت تو دهه 80 بیفته و سقوط بکنه، ونزوئلا مقصد کلی مهاجر از کل قاره آمریکا بوده و بهترین سطح زندگی رو توی آمریکای لاتین داشته. شاید الان دیگه بهتر بفهمیم که اهمیت ونزوئلا کجاست و چرا اینقدر مهمه. بعضیا میگن شاید ذخایر نفتی ونزوئلا حتی از عربستان هم بیشتر باشه و خیلی نکته مهمیه که آمریکا میتونه تصاحبش بکنه با همون بهونه‌های همیشگی که بلده و بهش میپردازیم. اما اگه فکر میکنین همه مسئله اینجاست و نکات همینان، نکات بعدی رو گوش کنید. فصل سوم، هوگو چاوز و تغییر دید سیاسی. سال 1998 یه نفر که شاید اسمش برای ما ناآشنا نباشه توی ونزوئلا رئیس جمهور شد، هوگو چاوز. چاوز با تفکرات چپگرایانه و سوسیال دموکراتیک اومد سر کار. آدم ضد آمریکایی و چپ بود که دشمنش با سیاست خارجی آمریکا کاملا علنی بود. خب این یعنی چی؟ یعنی منابع بزرگ نه تنها دست آمریکا نبود، بلکه حالا افتاده بود دست دشمناش. در نتیجه آمریکا رفت سراغ تحریم‌های اقتصادی و فشار حداکثری به این امید که شاید بتونه ونزوئلا رو مجبور به دوستی با خودش بکنه یا کلاً حکومت رو عوض بکنه. این نسخه خیلی براتون آشنا نیست که این رویه رو آمریکا طی کرده برای اینکه بتونه یه حکومتی رو تحت فشار قرار بده یا عوضش بکنه. ما خودمون دیگه الان صاحب تجربه‌ایم توی این موضوع. آمریکا که قبلا از بحران موشکی کوبا جون سالم به در برده بود، درست 8 سال قبلش با حمله نظامی بحران کانال پاناما رو حل کرده بود و حالا بعد از همه اینها ثروتمندترین همسایه‌اش تو موقعیتی قرار گرفته بود که هم میتونست دوباره کانال پاناما و کریدورهای اقتصادی رو تحت تاثیر بذاره و هم با افکار چپش حسابی خطرناک میشد. حتی سال 2002 آمریکا سعی کرد علیه چاوز کودتا کنه و حتی تلاش کرد بدزدتش، ولی چاوز از هر دو قصر در رفت و با اصلاحات اقتصادی و اتحاد با ایران و چین و روسیه برای مردم ونزوئلا قهرمان شد.
چاوز تا وقتی که سال 2013 مرد همین راه رو ادامه داد و بعدش هم معاونش نیکولاس مادورو رئیس جمهور شد تا مسیرش رو پی بگیره. اونا حتی قبل از مرگ فیدل کاسترو تونستن روابطشون رو با کوبا گسترش بدن و یه ائتلاف منطقه‌ای بسازن که برای آمریکا خطرناکتر از همیشه باشه. شاید بد نباشه یه بار دیگه مرور کنیم کنترل کریدورهای اقتصادی، نفت و ذخایر معدنی و حالا هم یه اتحاد چپگرایانه. همه اینا کافی بود تا ونزوئلا بشه دشمن شماره 1 آمریکا تو منطقه خودش. حالا بریم ببینیم آمریکا چیکار کرد. فصل 4 بهونه‌های آمریکا. تاریخ نشون داده که آمریکا هر وقت احساس کرده کشوری ضد منافعش عمل میکنه توی خاورمیانه یا دشمنشه، یه برچسب تروریست بهش بزنه و حمله رو بهش شروع بکنه، مثل عراق، افغانستان، سوریه، لبنان، ایران. بارها و بارها تهدیدشون کرده، تحریمشون کرده. چرا؟ چون ضد منافع آمریکا عمل کردن. اما این دفعه دیگه حرف از خاورمیانه نیست. قضیه مربوط به یه جای دیگه دنیاست. توی غرب دیگه این بهونه‌ها جواب نمیده، باید بره سری بهونه‌های جدید پیدا کنه، چون دیگه جنگ سرد و ماجرای شوروی تموم شده تا به بهونه گسترش کمونیسم بتونه یه سری کارا رو انجام بده. حقوق بشر دیگه خیلی تکراری شده و دیگه جوابگو نیست. تروریسم تا وقتی اسرائیل هست دیگه کی تروریست به حساب میاد که آمریکا بخواد بیاد باش مقابله بکنه. اما یه بهونه‌ای هست که خیلی قدیمیه ولی خیلی دست نخورده، میشه ازش استفاده کرد: مواد مخدر. این بهونه‌ای بود که آمریکایی‌ها بعد از جنگ سرد برای حمله به کشورهای آمریکای لاتین پیدا کردن. حتی سال 1990 به بهونه مواد مخدر و اینکه رئیس جمهور پاناما سرکرده اصلی کارتل مواد مخدره، به پاناما حمله نظامی کردن و بعد از 10 سال دوباره کنترل کانال پاناما رو گرفتن تا یکی از اصلی ترین کریدورهای تجاری غرب دنیا دوباره بیفته دست خودشون. اونا با همین بهونه دشمنی با کوبا رو ادامه دادن، از گروه‌های شبه نظامی نیکاراگوئه حمایت کردن و حتی تو این کشورها دخالت نظامی کردن. حالا هم با همین بهونه تکراری ناواشون رو فرستادن توی آب‌های ونزوئلا، در حالی که بزرگترین تولید کننده کوکائین دنیا یعنی کلمبیا الان دوست اصلیشونه توی آمریکای لاتین. فصل 5 جنگ. چند روزیه که با اومدن ناوهای آمریکایی به سواحل ونزوئلا به همون بهونه‌ای که راجبش صحبت کردیم یعنی مواد مخدر، تنش‌ها به اوج خودش رسیده. آمریکا اومده 14 تا ناو جنگی به اضافه یه زیردریایی اتمی فرستاده به این سواحل و تو روزهای گذشته به کشتی حمله هوایی کرده که 17 نفر توش کشته شدن. بازم با بهونه مواد مخدر اومدن و مثل ماجرای پاناما رئیس جمهور ونزوئلا رو متهم کردن که رئیس کارتل مواد مخدره و دنبال اینن که حکومت ونزوئلا رو عوض کنن. ونزوئلا هم در جواب اعلام آماده باش کرده و نیروهای چریکی انقلاب بولیواریش رو فرا خونده. از اون طرف 15,000 نیرو فرستاده مرز کلمبیا که متحد آمریکاست و 25,000 نیروی دیگه هم فرستاده سواحل کارائیب تا نشون بده که آماده دفاع از خودشه. تنش‌ها حسابی بالا گرفته و شاید هر لحظه شاهد شروع جنگ باشیم. هرچند که رئیس جمهور ونزوئلا گفته این یک جنگ اعلام نشده است و همین الانم جنگ شروع شده. اما حالا اگر که جنگ بشه و آمریکا برنده بشه چه اتفاقی میفته؟ آمریکایی رو تصور کنید که صاحب بزرگترین منابع نفتی و معدنی دنیا باشه. دیگه نیازی به سوخت بقیه دنیا نداره. دیگه تنگه هرمز ما براش تهدید نیست و حتی اگه تنگه بسته بشه خودش میتونه نفت مورد نیازش رو تامین بکنه و تازه میتونه کشورهایی رو که به خاطر این قضیه تحت فشار قرار گرفتن زیر پرچم خودش بیاره. از اون طرف میتونه بره سراغ زدن تأسیسات نفتی شرق تا ایران، روسیه و چین رو دچار بحران بکنه. از طرف دیگه به دست آوردن مواد اولیه ارزون به آمریکا اجازه میده که تو رقابت اقتصادی با چین جون دوباره بگیره و با قدرت برگرده، یعنی رسما از زیر فشارهای سوخت و مواد اولیه و کالا که توسط قدرت‌های شرقی بهش وارد شده در بیاد و یه نفس تازه بکشه. دیگه به عربستان سعودی هم نیازی نداره و حتی تهدیداتی هم که ایران داره که آرامکو رو میزنیم، حتی یمن این تهدید رو داره، دیگه جایی آمریکا حسابش نمیکنه.
اما همه چیز به همین راحتی هم نیست. آمریکایی‌ها الان نمیتونن که اینقدر راحت این کار رو انجام بدن، به خاطر اینکه توی جبهه‌های مختلف نظامی و اقتصادی درگیرن. دولت که یه مدت تعطیل شده بود و حالا جنگ اقتصادی با چین هم که بالا گرفته بود و تنش‌هاشون رفته بود بالا، حالا گفتن یه سری توافقاتی صورت گرفته اما بعیده که پایدار باشه. توی روسیه درگیرن، ایران و اسرائیل که ممکنه تنش‌هاشون هر لحظه افزایش پیدا بکنه و همه این مسائل باعث میشه که خیلی کار برای آمریکا ساده و راحت نباشه. اما ایران باید یه فکری به حال طراحی و حفظ مسیرهای لوجستیکی بین خودش و چین و روسیه بکنه تا اگه لازم شد بتونیم سوخت و مواد اولیه رو بین هم منتقل کنیم تا آمریکا نتونه تو لوجستیک جنگ برنده بشه، چیزی که باعث شد اونها برنده جنگ جهانی دوم بشن. اما به نظر شما آخرش چی میشه؟ به زودی جنگ میشه یا نمیشه و آمریکا میتونه این کار رو انجام بده در حال حاضر یا نه؟ واکنش روسیه و چین به این ماجرا و حتی کوبا به این ماجرا چه خواهد بود؟